سلام. تو این ویدیو می‌خوایم با همدیگه تکنیک آرمبار رو تمرین کنیم. تکنیک آرمبار یه تکنیکیه که تو اکثر سبک‌های رزمی ازش استفاده میشه و همین لزوم دونستن نکات فنی و تاکتیکی این تکنیک رو بالاتر میبره. تا آخر این ویدیو با من همراه باشید چون میخوام نکات کلیدی این تکنیک رو بهتون بگم. من میلاد مشعشع هستم. تا آخر این ویدیو با من همراه باشید. خب برای زدن تکنیک آرمبار این تکنیک رو از موقعیت‌های مختلفی میتونید بزنید، ولی خب اصولی ترین و ساده ترینش از روی موقعیت مانته. وقتی که روی شکم حریف قرار دارید، اینجا جفت دستای حریف رو بگیرید و دستای حریف رو به سمت سینه و بدنش فشار بدید و بدن خودتون رو اصطلاحاً سبک کنید. وزنتون رو بندازید روی بدن حریف. حالا یکی از دستای حریف رو میکشم. فرقی نمیکنه هر کدوم از دستاش. هر دستی رو که کشیدید پای مخالفش رو بلند کنید. پای مخالف رو بلند میکنم اینجا. حالا این دست رو به سینه خودتون بچرخونید. قراره این پامو بلند کنم، بذارم این ور سر حریف و لگنم رو بذارم اینجا. همینطور که گرفتم دست رو میکشم، پا رو بلند میکنم، دست رو میذارم این ور، میشینم اینجا و تکنیک آرمبار. حالا نکات کلیدی این تکنیک چیه؟ وقتی رو موقعیت مونت قرار دارید و میخواید این تکنیک رو بزنید، دست حریف رو که میکشید و پاتون رو بلند میکنید، نکته مهم و اولش اینه که لگنتون باید در نزدیکترین فاصله از کتف حریف بیاد پایین. یعنی وقتی من دارم این تکنیک رو میزنم، اگر لگنم با بدن حریف فاصله داشته باشه این تکنیک دیگه نمیگیره. پس لگنتون باید فوق العاده نزدیک به کتف حریف باشه و اینجا فضای اضافه‌ای وجود نداشته باشه. حالا دست حریف رو که گرفتم بردم پایین، دست حریف باید آرنجش رو به پایین باشه. یعنی اگر آرنج حریف چرخیده باشه، رو به بالا باشه یا هر شکل دیگه ای، من اینجا تا صبحم زور بزنم هیچ فایده ای نداره، این تکنیک دیگه نمیگیره. پس آرنج حریف باید سمت پایین باشه و اینجا وقتی این تکنیک رو گرفتید، اینجا خیلی سعی نکنید حالا دست حریف رو بکشید. جفت پاهاتون رو بچسبونید به زمین و حالا لگن خودتون رو به سمت بالا باز کنید. این تکنیک گرفته میشه. حالا بریم سراغ موقعیت هایی که میشه این تکنیک رو زد. خب از موقعیت بک کنترل اگه بخوایم تکنیک آرمبار رو بزنیم، نگاه کنید یه دست حریف رو گرو بگیرید، فرق نمیکنه کدوم دستش. یه دستش رو گرو بگیرید و بدن حریف رو به سمت عقب بکشید. حالا نگاه کن وقتی وزنتون یه ذره سبک شد، پای مخالفو، یعنی اگر این دست رو گرفتی پایی که ازش دورتره، اون پا رو بیار بالا، بنداز روی سر حریف و حالا بدنتو بچرخون. اینجا دوباره تکنیک آرمبار گرفته میشه. یکی دیگه از موقعیت هایی که میتونید این تکنیک رو بزنید، موقعیتی که حریف توی مثلث شما اصطلاحاً قرار داره. تکنیک مثلث رو دارید میگیرید، اینجا هر چقدر دارید این تکنیک رو میزنید حریف تسلیم نمیشه. اینجا یه لحظه نگاه کنید دست حریف که دارید اینور بگیرید دستشو، پاتون رو بیارید بذارید این طرف، پایی که بازه، پایی که دور گردنه نه، پایی که بازه رو بیارید بذارید این طرف گردنش و تکنیک آرمبار. یکی دیگه از موقعیت هایی که میتونید این تکنیک رو بزنید از ساید کنترله. من اینطوری که با حریف قرار دارم دست حریف رو میگیرم، گرو میگیرم دستشو، زانوی که سمت سر حریف نیست میارم روی شکم و سینه حریف و حالا دستشو که گرفتم پامو میارم عقب و اینجا تکنیک آرمبار رو میگیرم. حالا نکته مهمی که وجود داره، اگر داشتید تکنیک آرمبار رو میگرفتید و حریف این تکنیک رو نمیداد چیکار کنید؟ اگر داشتید تکنیک آرمبار رو میگرفتید و حریف داشت مقاومت میکرد، یکی از دفاعهای رایجی که واسه این تکنیک وجود داره اینه که دستشو اینطوری قفل میکنه به هم دیگه. نگاه کنید خیلی ساده. این دستی که اینجوری گرفتم دارم میکشم و دیگه زور نمیزنم. دستمو میدم داخل، پامو میارم بالا، قفل میکنم به پشت این یکی پام. حالا از اینجا فشاری که میارم چه شکلیه؟ با پام روی دستش فشار میارم و با دستم از مچ این دستی که بین دستشه رو میکشم عقب. فشار فوق‌العاده زیادی روی مفصل حریف میاره و به راحتی حریف تسلیم میشه. اگر از این ویدیو خوشتون اومد اونو لایک کنید و برای دوستاتون بفرستید.